Hello everyone, welcome to Lingolux channel. I hope you're doing well. سلام دوستان عزیزم، به کانال لینگولوکس خوش اومدین. امیدوارم حال همتون خوب باشه. خب جلسه پیش در مورد کتاب ماکسیمایزر توضیح دادیم و با موضوع اولش که یه اینترویو کوچولو بود شروع کردیم. حالا بریم سراغ موضوع بعدی. موضوع بعدیش در مورد دیلی روتینزه. خب اینم میتونه خیلی سوال خوبی برای آزمون آیلتس باشه، یا حتی میگم اگه شما داوطلب آزمون آیلتس هم نیستین خیلی چیزا رو باید بلد باشین برای که مکالمات روزمره‌تون به کار میره. خب بریم شروع کنیم با اولین سوال. اگزامینر میپرسه tell me about a typical day in your life. یه تیپیکال دی تو، یه روز معمولی تو برای من بگو. سوال جواب کندیدیت رو اول بخونیم. I have a hectic lifestyle. زیر hectic lifestyle خط بکشید. خیلی عبارت جالبیه و پرکاربرد. میتونی بگی من یه روز من به جایی بگی مثلا بیزیم، بگی که پرمشغله هستم. I have a hectic lifestyle. Hectic lifestyle. During the week I usually get up at 6:30 a.m. You know, I'm an early bird. Early bird یعنی که سرخیزم. بعد میگه که I go jogging for about 30 minutes. Then I usually get dressed. Get dressed یعنی حاضر میشم. And have breakfast around 7:30. Of course, I sometimes skip breakfast. اسکیپ breakfast یعنی یه وقتایی صبحونه نمیخورم، اسکیپش میکنم، ازش رد میشم. I sometimes skip breakfast. I leave home at about 8 a.m. من ساعت 8 تقریبا 8 خونه رو ترک میکنم. And get to work میرم سر کار. I take a lunch break یه بریکی داریم که توش غذا میخوریم دیگه. About 1 p.m. بریم جلوتر. اینجا I usually heat up a frozen meal or order a takeaway. I usually heat up زیرش خط بکشه یعنی گرم میکنم. A frozen meal یعنی اون غذای یخ زدمو گرم میکنم، غذای سردمو در واقع بهتره چون غذامو که یخ زده نیست، سردمو گرم میکنم. and order a take away اگه به هم بچسبه و هیچ فاصله ای نداشته باشه یعنی غذای بیرون بر. I leave work around 7. دیگه چیزی نداره. خط آخر اونجا که گفته I think the best way to get the most out of a day یعنی بیشترین استفاده رو کردن از روز. این هم میتونید زیرش خط بکشید. حالا بریم جوابای آلترناتیوا رو بخونیم. میگه I've got tons of things to do every day. زیر tons of things خط بکشید. به جای الاتاف میتونین بگین چند تا عبارت بهتر میتونین بگین. به جای که همش هی بگین الاتاف بگین tons of, loads of و dozen. حالا جلوتر بهتون میگم که هر کدوم از اینا مناسب چه موقعیت هایی هستن، ولی فعلا به خاطرتون بسپرین که به جای الاتاف میتونین tons of, loads of و dozen of رو به کار ببرید. I've got tons of things to do every day except holiday. I spend my day mostly adhering to this routine. adhering یعنی فالو میکنم، یعنی میچسبم، یعنی استینک میکنم بهشون. Every day I usually press the snooze button of the alarm clock and wake up at the crack of dawn. Wake up at the crack of dawn یعنی خروس خون بیدار میشم.
very early morning، خودش هم بعدش گفته at 5 a.m. بریم جلو دیگه، بعدش چیزی نداره بهتر از این چیزایی که خودتونم میدونین راحته واسهتون، اسکیپ کنیم تا به جای مهمتر برسیم. بریم 3 خط پایین تر، اونجا که میگه که I reach home، یعنی من میرسم خونه. پس وقتی میخوام بگیم من رسیدم خونه، میتونیم بگیم I reach home. I reach home around 8:30. Then I chill out in front of TV for a couple of hours. پس این خیلی قشنگه که ادامه بدیم I reach home around مثلا یه ساعتی and I chill out in front of TV for a couple of hours. chill out کردن یعنی ریلکس کردن. in front of TV جلوی تلویزیون یه چند ساعتی chill out میکنم. خیلی عبارت قشنگه، زیر chill out میتونید خط بکشین. Then I have dinner, wash the dishes and take the rubbish out. Take out پس برای rubbish به کار میره. وقتی میخوایم آشغالا رو بریم بیرون میگیم take outشون کردیم. After that I get into my pajamas. میگه get into pajamas یعنی فرو میره توی پیژامه، یعنی میره توی پیژامه رو. پس وقتی میخواد بگه که میخوام پیژامه بپوشم میگه get into، میرم توش. and set the alarm clock and go to bed دیگه نداره. I have been following these routines for the last 2 years. بریم جلوتر. جواب بعدی، آلترناتیو بعدی I'm in no way a morning person. میگه in no way یعنی به هیچ وجه. I'm in no way morning person. من به هیچ وجه آدم سحرخیزی نیستم. I'm a night owl. اونجا که بهتون گفته بودم زیر early bird خط بکشین، معمولا آدما دو دستن، یا early birdن یا night owlن. یعنی چی؟ یعنی یا سحرخیزن یا از اونایی هن که مثل جغد تا خیلی دیر وقت بیدار میمونن. من خودم early birdم، یعنی صبح زود بیدار میتونم بشم، خیلی شبا یعنی قدرت یادگیری ندارم و نمیتونم بیدار بمونم. ولی خیلی از دوستام هستن که شبای امتحانشون مثلا تا دیر وقت تا 3-4 صبح میتونن بیدار بشن، ولی از اون از عوضش میخوابن تا 10 11 12 ظهر، ولی من 3-4 میتونم بیدار شم. پس من ارلی بردم. خب بریم جلو. I'd rather stay awake all night. میگه من به جاش همه شب بیدار میمونم، مثل همون دوستای من. I'm preparing for my exam so I have no میگم کتاب دوره یه خورده بد میبینم، ببخشید. I have to bury myself in my books. میگه که bury myself in my books هم زیرش خط بکشین، خیلی قشنگه. میگه من خودم رو تو کتابم خفه میکنم، تا دیر وقت بیدار میمونه و تا صبح خودش رو تو کتاباش خفه میکنه. I bury myself in my books you know to get through the exams. پس get through یعنی همون پس کردن، بر اومدن از پس مثلا exam. These days my books are an indispensable part of my life. زیر indispensable خط بکشین، یعنی یه بخش ضروری، یه بخش vital, important از زندگیم هستن کتابا. I have a very busy lifestyle. یادتونه گفتم به جای busy lifestyle چی بگین؟ Clocking in time is. زیر clocking in و یه خورده جلوتر clock out خط بکشین. Clocking in time is 7 a.m. and I should clock out at 7 p.m. یعنی میگه که ساعت 7 صبح میرم سر کار، شروع میشه clocking و clock out یعنی از سر کار برمیگردم 7 بعد از ظهر. بریم جلو. To be honest, I wish I could quiet the rat race. Rat race یعنی سگ دور زدن، ببخشید البته. And live a simple life. بریم جلو. جواب بعدی، کاندیدای بعدی یا آلترناتیو بعدی چیزی نداره و آخریش هم چیز خاصی نداره.
سوال بعدی. What do you usually do at weekends؟ یه سوال خوبه دیگه. شما آخر هفته معمولا چی کار میکنید؟ کاندیدیت میگه که since I live alone، از وقتی که من در تنها زندگی میکنم، at weekends I usually stay at home and do the household chores, things like doing the laundry, ironing and vacuuming. پس اینا کارهای خونه است، زیر همشون میتونین خط بکشین. household chores، کارهای خونه، household chores. بقیه‌اش هم که چیز خاصی نداره. کوئسچن هاشو حتما بخونید و برای خودتون جوابای فرضی با خودتون تکرار کنید. بریم سراغ فامیلی. اگزامینر میپرسه Can you tell me a little about your family؟ کاندیدیت میگه Well, I have a brother and a sister. I'm the eldest یعنی من بزرگترینم، من بچه بزرگم. My brother is the youngest and my sister is the second child. آلترناتیوا چی میگن؟ اولی میگه I have a large family. I have 3 brothers and 2 sisters. I'm the youngest. One of my brothers still lives with my parents. My other siblings, sibling یعنی خواهر برادر. My other siblings have all married and moved to their own homes. I come from a big family of 6 children. I have 3 brothers and 2 sisters. I am the youngest. I come from a relatively large family. I have an elder brother and 3 younger sisters. Relatively large family یعنی تقریبا نسبتاً یه خانواده بزرگی. Well, there are 5 of us all together. زیر این خط بکشین. خیلی ساختار قشنگه. یعنی به جای اینکه بگیم مثلا ما یه خانواده 5 نفره هستیم، میتونین معادلش بگین که Well, there are 5 of us all together. We are 5 of us all together, including my grandparents. I have 1 brother and 1 sister. I'm the middle child. من بچه وسطیم. I'm the middle child. I'm an only child. من تک فرزندم. I live with my parents. خب دوتای بعدی هم چیزی ندارم. Where are your parents from? They were both born and raised in a شهری and a city in the west of my country. خب مام و باباش هم یه جایی به دنیا آمدن هم بزرگ شدن. گفته که both born and raised، همونجا به دنیا آمدن همونجا بزرگ شدن. و جدا هم میتونیم بگیم my mother is from a city called and my father is originally from another city. خب بریم سوال بعدی. Do you live with your parents؟ با خانوادت زندگی میکنی؟ Yes, I do. I live with my parents. خب این که چیز خاصی نداشت. I used to live with my parents until 2 years ago, but now I live on my own. این خیلی جواب بهتریه. Used to یه گرامر داره که حتما برین یا خوندینش یا الان بهش اشاره میکنم، ولی برین بیشتر راجبش بخونید. وقتی میخوای به یه عادتی در گذشته اشاره کنی که دیگه الان نداریش، از used to استفاده میکنی و فعل بعدش هم ساده میاد حتما. I used to live with my parents until 2 years ago. من تا 2 سال پیش با پدر مادرم زندگی میکنم. پس یه عادتی بوده که برای گذشته است، من الان دیگه ندارمش. I used to play piano. من قبلا پیانو مینواختم. But now I play the guitar. ولی الان دارم گیتار میزنم. But now I live on my own. الان مستقل زندگی میکنم. الان با خودم زندگی میکنم. I live on my own. خب ببخشید بچه ها، باتری گوشیم داره تموم میشه، این چیزا پیش میاد. خب سراغ سال بعدی بریم. Are you married؟ Yes I am. I married 3 years ago. بریم جواب خوب پیدا کنید. دومی رو نگاه کنید.
well, I got engaged 3 months ago and I'm getting married next month. میگه که I got engaged یعنی نامزد شدم 3 ماه پیش و میخوایم ماه آیندهم ازدواج کنیم. Yes, we are celebrating our 10th wedding anniversary next week. ما 10مین سالگرد ازدواجمونم هفته دیگه میخوایم بگیریم. I'm against those who think wedlock is a padlock. که من مخالف اینم کسی بگه که ازدواج اسارته. Wedlock is a padlock. ازدواج اسارته. اسارت نیست. خب Do you have any children? خب اینو جواب میدین که Yes I have. Yes I do. No I don't. چون با دو پرسیده. Okay. سوال بعدی. Tell me about your grandparents. در مورد grandparents به من بگو. Actually, my grandparents passed away when I was a child. Passed away یعنی فوت کردن. از دنیا رفتن. پس my grandparents passed away. Alternatives چی میگن؟ اولی میگه my grandmother is about 80 years of age. Fortunately still hale and healthy. And young at heart. Wow, she used to tell me lots of heartwarming stories when I was a child, but unfortunately, I didn't have the privilege of seeing my grandfather. خب چی میگه؟ My grandmother is about 80 years old, 80 years of age, یعنی 80 سالشه، همون 80 years old. Fortunately, خوشبختانه still hale خوشبانیه and hearty یعنی خونگرم. پس خوشبانیه و خونگرمه. And young at heart و قلب جوانی داره با بزرگش. She used to tell me lots of heartwarming stories. قصه های مثلا heartwarming میگه که تو رو به هیجان میاره. و آخرش هم میگه unfortunately I didn't have the privilege of seeing my grandfather. میگه من سعادت دیدن پدر بزرگم رو نداشتم. پس وقتی که میخوایم مثلا میگم میریم خونه کسی، ولی حالا البته اینا مال خیلی وقت پیش بود، مال قدیما میرفتیم خونه کسی در میزدیم خونه نبودن، اون موقع مثلا موبایل و تلفن به این صورت نبود، خیلی بچه تر بودیم. مثلا بعدا میگفتیم که مثلا مینوشتیم که آمدیم نبودیم یه چیزی مثلا همین. سعادت نداشتیم ببینیمتون، میتونیم از این عبارت استفاده کنیم I didn't have privilege to see you. سعادت نداشتم ببینمت. پس بنویسیدش حتما I didn't have privilege to see you یا I didn't have privilege to come your house. من سعادت نداشتم بیام خونتون. اوکی. بعدی چی میگه؟ میگه the person whom I really admire. شخصی که من خیلی به شدت تحسینش میکنم admire is my grandfather. Everyone is my family in my family is exceptionally long lived. میگه که همه تو خانواده من زندگی طولانی دارن. exceptionally. My grandfather is nearly 80 years but doesn't look his age. Doesn't look his age یعنی سنش بهش نمیاد. Doesn't look his age at all. And generally he's as fit as a fiddle. میگه که رو فرمه. Has got loads of energy. یادتونه بهتون گفتم به جای a lot of میتونید loads of و tons of استفاده کنید. اینجا هم یه مثال براتون زده. loads of energy. میگه یه عالم انرژی داره. بریم جلو. He's a benevolent old man. Benevolent یعنی خیره، یعنی سخاوتمنده، مهربونه. اینجا خیلی صفتهای قشنگی واسه توصیف کردن شخصیت آدم رو میبینیم. He's a benevolent old man, so kind, helpful and generous.
همشون یه جورایی سینونیم هم هستن. Talking to him is always a smoothing experience. I visit my grandpa almost every day. You know, my family is the most precious things I have in my life. زیر precious things خط بکشین میشه my family با ارزش ترین چیزی هن که من توی زندگیم دارم. Precious thing. In general, my country is my country is characterized by very strong family ties. Characterized by very strong family ties. میگه که family ties یعنی پیوندهای خانوادگی. Where keeping in touch with family member is an important part, and the family unit is the cornerstone of the society. زیر cornerstone هم خط بکشین. cornerstone میتونین به جاش بگین backbone یا میتونین بگین foundation. family cornerstone society یعنی backbone یا اساس و شالوده و فاندیشن جامعه است. My grandmother is in her late 70s آخرای 70 سالگیشه but she's still full of vim and vigor. پر از قدرت و انرژی، پر از زور و توانایی و انرژی. So energetic. Even though my grandmother is 85, she enjoys excellent health, high education, but she's so wise. She has learned many things from the University of Life. اینم خیلی قشنگه. She's so wise. خیلی عاقله. She has learned many things. خیلی چیزا یاد گرفته from the University of Life. از دانشگاه زندگی. همون با تجربه بودن منظورش. She has always been my role model. I love her from the bottom of my heart. از ته قلبم، از انتهای قلبم دوستش دارم. همون که ما میگیم فلانی رو از ته قلبم دوست دارم، اینا هم میگم از from bottom of my heart. بریم سوال بعدی. سوال بعدی چیزی نداره. Do your grandparents live with you؟ و سوال بعدی How would you describe your father's character؟ میگم این سوالا full of adjective هن، یعنی صفتایی که خیلی قشنگ شما میتونید آدما رو باهاش توصیف کنید. بذار ببینم از این درس چقدر مونده چون تایممون داره میره. این درس فامیلی خیلی بزرگه پس ما شاید 2 یا 3 جلسه طول بکشه که راجبش صحبت کنیم. بیایم alternative پدرم بگیم، بقیه رو بذاریم برای جلسه بعدی. How would you describe your father's character? He's so thoughtful and open-minded. As a matter of fact, he has many good qualities and has always been a model of behavior for me. پس میگه که he's so thoughtful، خیلی با فکره، خیلی مدبره در واقع. And open-minded open-minded چی میگیم؟ میگیم که ذهنش بازه. As a matter of fact, he has many good qualities، ویژگی‌های زیادی داره and has always been a model of behavior، یه مدل رفتاره واسه من. I think his life has been an inspiration to me on many occasions. حرف اضافه inspiration to me باعث الهام من. جوابای آلترناتیو رو بخونیم. He has a magnetic personality. یه شخصیت مگنتیک داره، یعنی جذابه، جذب میشی بهش. Very dignified, assertive and so sympathetic. پس so sympathetic, dignified and assertive. زیر همه اینا خط بکشین. dignified یعنی متین و باوقاره.
assertive یعنی سمجه و یه جورایی رنده. sympathetic یعنی دلسوزه. He's my east and west, my compass. I always look up to him. ایست و وست منه، یعنی شرق و غرب منه، یا به عبارت دیگه همه چیز منه، دار و ندار منه. My compass قطب نمای منه، یعنی راه رو به هم نشون میده. سرمشق منه. To describe him, I should say he's so hardworking and serious, and I think a little disciplined at times. اینا چیزی نداشت. My father has a unique personality. یه شخصیت خیلی خاص و یونیک داره. His determination and discipline are admirable. میگه که determination یعنی عزم، اراده. عزم و ارادهش خیلی تحسین برانگیزه. پس his determination and discipline are admirable. I should say that his patience is also exemplary. نمونه است. از example میاد دیگه. نمونه است. All members of my family idolize him. میپرستنش. idolize. He is a wonderful family man. زیر family man هم خط بکشید. مرد خانواده است. Who has taught me lots of moral issues. به من خیلی مسائل اخلاقی رو یاد داده. And important things about life. He is truly the pillar of our family. pillar یعنی قطب. یه جورایی هم خانواده با همون کورنرستون، بکبون و فاندیشنی که بهتون گفتم. پس اون ستون خانواده بوده، قطب خانواده بوده. خب مرسی که تا اینجا همراه من بودین. بقیه درس رو توی جلسه بعدی و توی ویدیوهای بعدی با هم دیگه دنبال میکنیم. تا ویدیوهای بعدی، خدا نگهدار.